داداش تقدیم با عشق. من یه سال بپرسم جسارتا چه عطری میزنید؟ چه عطری استفاده میکنید؟ حالا آخرین به تمام تو یادم رفته خیلی هم من دوش با اجازه در حد 30 ثانیه فقط بزنم با کیه باید تست کنم به لحظه میایید خوش شارش هم تموم میشه. جسارتا داشت عطری سرد دوست داری یا گرم؟ تفت و ملایم؟ خیلی خوش سلیقه هم هستی پس ما شد یه عطر خفن میارم 30 ثانیه نظرتون بهم بگو چون کلا وارد فصل گرم داریم میشیم باید یه عطری بزنید خط بو پخش بو و فوق العاده موندگار باشه. مریمی لانوین یه عطر سرد لایت با کلاس و فوق العاده شیک جز راههایی که خط بو و پخش بو فوق العاده بالایی داره. به خودتون بزنید قدم بذارید هر جا بری اسمشو ازت میپرسن اینقدر که شیک و با کلاسه. چه عطری دوست دارید که سرطان بر شما واقعا خط بوش بی‌نظیره حداقل هم 3 روز روی لباس اتکلو ما هم نمایندگی روزی سوئیس اتکلو بهتون پیشنهاد ما هم می‌خوام چند تا شعبه داریم و خودمون وارد می‌کنیم با ضمانت که اگه بردی هم خوشت نیامد تغییر خالص بده ناقابل قیمتش گیرن 50 کاملا ضمانت شما هم هزینه خالص شیشه‌هامون هم رایگان هر چه خاصی چند تا خوشمزه دست شما استفاده جرمی در حضور خودت وضع میشه. شیشه‌هاتون از چند گرم شروع ناکن داداش یه حجمی داریم اتکلونیه و دستگاه پرس میشه والف اسمارش طوریه که لباس رو اصلا لک این حجم 100 میله که ماشاءالله به وجنات شما میخوره. این حجم 50 میله آقا همون شیشه 40 میله 30 میله میزنم. میدونه دارم بو میکنم
مو بوده ها سه ماه یا 4 ماه
باورم میشه اسممون باور نمیشه. شما معامله کردید خریدن